در هیاهوی غریب آرزوهایی که گمشان کردم پیدا شدی. پیدا شدی و شدی زنده شدن آرزوهایی که به مرگ تدریجی مبتلا شدند. تو گرد و غبار آرزوی دیرینه‌ام یعنی رادیو را تکاندی و جانی دوباره به دانش کهنه‌ام دادی. من بعد از تو یاد گرفتم چطور از اندیشه‌ام در صدایم استفاده کنم. یاد گرفتم صدایی که پشتش نگاهی نو نباشد محکوم به نابودی است. تو باعث شدی به سازمانی قدم بگذارم که روزی خیلی آرزوی دیدنش را داشتم. تو معصوم زندگی من شدی و با تمام معصومیتت دلسوزانه راهنماییم می‌کنی تا از مژگان دختری قدرتمند بسازم. بمان برایم معصومه جانم که ندای معلمیت را همیشه محتاجم. ممنونم که یادم دادی چطور یاد بگیرم. دوستت دارم جان مژگان.